دوستان عزیزم، درود و مهر. امیدوارم حال دلتون عالی باشه. امروز آموزش یه تهچین گوشت و بادمجون مجلسی رو داریم که اصلا طعم بی‌نظیرش نگم براتون و یک بار با این رسیپی درست کنیم مطمئنم عاشق طعمش میشین. بریم که با هم دیگه مراحل درست کردن این گوشت و بادمجون خوشمزه رو ببینیم. ما نیاز داریم به گوشت چرخ کرده، بادمجان، گوجه فرنگی، پیاز و زعفران، زرشک، رب و همچنین ادویه هم شامل پودر گشنیز، ادویه کاری، زردچوبه، فلفل قرمز و نمک و من از یک عدد تخم مرغ و 2 قاشق غذاخوری ماستم برای تدریگ زعفرونیش استفاده کردم. حالا بادمجونا رو کاملا پوست میگیریم و بعد از اینکه پوست گرفتیم به اندازه های نگینی متوسط ریزشون میکنیم و بعد از ریز کردن بهشون نمک میزنیم تا به مدت 1 ربع تا 20 دقیقه ترخی بادمجون کاملا گرفته بشه. حالا من بادمجونا رو میذارم کنار و گوجه فرنگی که داشتم و کاملا رنده درشتش میکنم. ببینید این غذای من برای 4 نفره. حالا شما به اندازه تعداد نفراتون میتونین کم و زیادش کنین. بعد از اینکه من گوجه فرنگی رنده کردم میذارم کنار و برای این غذا از پیاز فراوان استفاده بکنین و پیازها رو به صورت خلالی ریز بکنین عالیه. حالا من پیازها رو ریز کردم و میذارم کنار و داخل تابه‌ای من کره بهش اضافه کردم و بعد از اینکه داغ شد پیازهایی که خلالی ریز کرده بودم و بهش اضافه میکنم و هم میزنم تا پیازهام کاملا با کره مخلوط بشه و اجازه میدم تا کاملا سرخ بشه. و بعد از سرخ شدن ما ادویه ها رو بهش اضافه میکنیم. ادویه کاری، فلفل قرمز که فلفل قرمز برای این غذا کاملا اختیاریه. زردچوبه اضافه میکنم، پودر گشنیز و نمک. حالا کاملا هم میزنم تا ادویه کاملا با پیاز مخلوط بشه و میذارم تا عطر ادویه ها کاملا آزاد بشه. حالا گوشت چرخ کرده رو بهش اضافه میکنم و هم میزنم تا گوشت چرخ کرده کاملا تفت بخوره و کمی هم سرخ بشه. حالا بادمجونایی که ریز کرده بودم و بهش اضافه میکنم. ببینید خیلی مهمه که برای این غذا نباید بذارید که فرم بادمجوناتون کاملا از بین بره، نباید بذارید له بشه. همین که بادمجون کمی نرم شد و تفت خورد کافیه. حالا من هم میزنم تا کاملا با گوشت مخلوط بشه و سر تاوه رو میذارم به مدت 10 دقیقه تا کاملا نرم بشه. و بعد از اون دوباره سر تاوه رو بر میدارم، دوباره هم میزنم تا بادمجونا کمی جا به جا بشن و میذارم دوباره به مدت 5 دقیقه کمی دیگه هم تفت بخوره. که اینجا سر تاوه رو گذاشتم و بعد از 5 دقیقه دیگه آماده شد. حالا رب رو بهش اضافه میکنیم و هم میزنیم و میذاریم که بوی خامی رب کاملا گرفته بشه و رب رنگ خودش رو کامل باز کنه. به هیچ عنوان زیر شعله هم زیاد نکنید که باعث میشه ربتون بسوزه و اون رنگ قشنگی از خودش نشون نده. حالا من کاملا هم میزنم و بعد از اینکه کاملا تفت خورد حالا پوره گوجه فرنگی رو بهش اضافه میکنم. خیلی طعمش رو قشنگ خوب میکنه و بهتون پیشنهاد میکنم که حتما این پوره گوجه فرنگی رو بهش اضافه کنید، چون بعضی از عزیزان میگن که رب داره دیگه نیازی نیست که پوره گوجه فرنگی رو اضافه کنید، ولی من بهتون پیشنهاد میکنم که حتما اضافه کنید. خب بعد از اینکه کاملا آب گوجه فرنگی کشیده شد
بهش آب نارنج رو اضافه میکنیم. اگر آب نارنج نداشتین میتونین از آب لیمو ترش تازم استفاده بکنین. حالا من کاملا هم میزنم تا آب نارنج به خورد همه موادم بره و بعد از اون بهش زعفرون اضافه میکنم. ببینید چقدر رنگ این غذا قشنگ شد و خوش رنگ شد. و حالا نوبت اضافه کردن زرشکه. ببینید بعد از اینکه زرشک رو اضافه کردین فقط 3-4 دقیقه با شعله کم بذارین با موادتون مخلوط بشه و تفت بخوره کافیه. بیشتر از اون نذارین تا زرشکتون بسوزه، اون رنگ سرخی خودش رو از بین میبره و سیاه میشه. حالا اینجا دیگه مواد من کاملا ببینین آماده شد و این من مواد رو میذارم کنار و میرم برای درست کردن برنجمون که من گذاشتم آب برنج جوش اومد و برنج رو بهش اضافه کردم. ببینید برای مواد زعفرونیتون ببینید من از 1 عدد تخم مرغ، 2 قاشق غذاخوری ماست و کمی گلاب و همچنین زعفران استفاده کردم. کاملا هم میزنم و ببینید به این اندازه که رسید کافیه. و حالا برنج منم دیگه آماده شد. ببینید برای هر نوع ترچینی به هیچ عنوان نذارید برنجتون له بشه. باید برای هر نوع ترچینی برنجتون رو کمی زنده تر بردارید. حالا برنج من آماده شد و من آبکشش میکنم. و بعد از اینکه آبکش کردم داخل قابلمه من 1 قاشق غذاخوری بهش کره اضافه کردم و بعد مواد زعفرونی رو بهش اضافه کردم و کاملا صافش میکنم. ببینین دیگه بستگی به خودتون داره که دوست دارین که چند لایه، اگه دوست دارین برنجتون زعفرونی باشه برنج بیشتری بهش اضافه کنین، ولی من از 1 لایه استفاده کردم. حالا مواد رو میریزم و سعی کنید موادتون به کناره ها نره که امکان داره بسوزه. من حالا برنج سفید رو میریزم و دوباره فشردش میکنم و همین کار رو دوباره تکرار میکنم و مواد گوشتی رو میریزم. زمان پخت این برنجمونم تقریبا 1 ساعت و 15 دقیقه و بعد از اون دیگه برنج ما کاملا آماده است. با شعله متوسط این کار، نه شعله رو زیاد بکنین نه خیلی کم. حالا من داخل تابه که مواد بود کمی آب بهش اضافه کردم و این آب رو ریختم رو برنجام و سرشو میزم کاملا بپزه. امیدوارم از این ویدیو من خوشتون اومده باشه. این غذای خوشمزه رو درست کنین، در کنار عزیزانتون نهایت لذت رو ببرین. مرسی که مثل همیشه تا آخر این ویدیو همراه من بودید. تا درودی دیگر، بدرود.